به نام خدا و سلام و درود خدمت همه شما بینندگان شنوندگان خوب تجانی کلمه با برنامه ورزش در یک کلمه در خدمت شما هستیم. حتما همه دوستان امروز همین الان که بازی ساحل عاج و نروژ تموم شد، کسانی که علاقه‌مند به فوتبال و جام جهانی هستن این بازی رو دیدن و به نوعی ما هم حالمون گرفته شد. یعنی حقیقتش رو بخوای ما دائما طرفدار این تیم‌هایی هستیم که از کشورهای فقیر، آفریقایی، آسیایی، همه تیم‌هایی که به نوعی تا الان نتونستن در جام‌های جهانی در رده‌های بالا خودشون رو بکشن، طرفدار اینها هستیم و امروز برای تیم ساحل عاج یه خورده حالمون گرفته شد. همینطور برای ژاپن هم، ژاپن اومد خیلی بازی زیبایی رو مقابل برزیل انجام داد، گل اول رو زد و بعد برزیل مساوی کرد و در دقایق پایانی به نوعی برزیل تونست موفق بشه به تیم ژاپن رو شکست بده و خب یه نتایج جالبی هم اتفاق افتاد. تیم آلمان حذف شد توسط پاراگوئه که کسی هم باورش نمیشد که تیم آلمان در این مقطع مقابل پاراگوئه حذف بشه. اما از شگفتی‌های دیگر اینجا تیم هلند مقابل مراکش حذف شد و اینجا هم جای خوشحالی بود که این تیم‌های اروپایی و تیم‌هایی که به نوعی حالا خودشون رو تحت عنوان تیم‌های جهان اولی میدونن یه جوری میبازند و تیم‌های که تا حالا اسم و رسمی نداشتن دارن بالا میان و ما هم به نوعی طرفدار این تیم هستیم. اما از این قضیه هم بگذاریم بریم سر وقت تیم ملی ایران که به نوعی با 3 تساوی و 3 امتیاز از جام حذف شد و به مرحله بعد نرفت. خیلی جالب بود. حالا گرچه در ته دلمون نبود که این تیم حذف بشه، اما از یک جایی وقتی این پروپاگانداهای اینها رو میبینید، وقتی مثلا مقابل بلژیک مساوی میکنن میان یک داستان سرایی‌ای میکنن که آقا نمیدونم قدرت ماورایی اومد ما رو کمک کرد، دروازه ما رو بست، این کار رو کرد و شروع میکنن اون تفکرات قرون وسطایی و ماورایی و بعد ارزم به خدمت شما از یک چیزهایی صحبت میکنن که میگه خب همون بهتر که اینا باختن. یعنی وگرنه اگر اینها صعود میکردن، هنوز صعود نکردن که دیگه آسمان و زمین رو به هم رسوندن و دارن میگن ما بهترین تیم جام بودیم و قوی‌تر از ما تیمی وجود نداشت. جالب اینه که عربستان سعودی هم حذف شد اما رئیس فدراسیونش میاد استعفا میده. کره جنوبی هم با 3 امتیاز حذف میشه و با اینکه یک برد هم داشت مقابل چک برنده شد، کشور چک رو برد، ولی خب بعد از اون مقابل مکزیک که خیلی هم نزدیک بازی کرد، حتی در دقایق برتر از مکزیک میزبان بود، بازنده شد و از دور حذف شد. سرمربیش میاد استعفا میده، کلی هم عذرخواهی میکنه از مردم. همینطور سرمربی ژاپن به نوعی میان اخلاق و ادب رو در نهایت اون فرهنگی که دارن نشون میدن و به نوعی عذرخواهی میکنن از مردم که آقا ما نتونستیم و موفق نشدیم و از مردم عذرخواهی میکنیم به دلیل حالا باخت ژاپن مقابل برزیل. کسی توقعی از ژاپن نداشت که بیاد برزیل ببره، اما اینها اینقدر متواضعانه میان عذرخواهی میکنن که به هر حال واقعا درسی است برای بیشتر تیم‌های ورزشی ما که با یک مساوی یا با یک حالا پیروزی اینقدر غرور اینا رو برمی‌داره که دیگه کسی نیست جلودارشون بشه. حرفای قلعه نوری هم که قاعدتاً شما بارها و بارها شنیدید در همین شبکه کلمه هم فکر می‌کنم روز دو روز پیش بود دیگه، فکر میکنم 2 روز پیش بود آقای هاشمی اومد اون حرفا رو پخش کرد که خیلی میگو خدا با ما سر ناسازگاری داره، خدای به این عظمت و بزرگی که گردانندگان این کیهان و این کهکشان‌های بزرگ سر ناسازگاری با قلعه نویی داره که این رو به زمین بزنه. البته خب بماند حالا اون حواشی دیگری که این بازی ها داشت، بالاخره بپذیرید حذف شدید آقا، نتونستید. همه
نداری ها، کمبود ها، همه بدبختی هایی که داشتید همه قبول، ولی دیگه ادعا نکنید که دیگه ما بهترین تیم جام بودیم، از ما قوی تر کسی نبود و ما تونستیم نمیدونم در سرزمین کفر بهترین نتایج تاریخ فوتبال رو بگیریم. خب با این 48 تا تیمی هم که اومدن تو جام جهانی مقابل نیوزلند که شما میاد مساوی میکنید، حالا در مقابل بلژیک یک اتوبوس رو میچینید جلوی دروازه و مقابل ارزم به خدمت شما مصر بازی حالا پای رو انجام میدید، این دیگه خیلی هنر نیست که بیایم این رو در آب و تاب بکنیم و براش کلیپ بسازیم، براش فیلم بسازیم و این رو تبدیل بکنیم به یک حماسه بزرگ ملی. حماسه بزرگ ملی اینه که شما اولا صعود میکردید، در مرحله بعد میومدید جز 8 تا میشدید، جز 16 تا میشدید، بعد میتونستیم بگیم آقا اینو میتونستیم تحت عنوان یک حماسه بزرگ ازش نام ببریم. اما امروز قاعدتاً شبکه‌های اجتماعی رو وقتی رصد می‌کردیم، با اینکه خودم این رو صادقانه بگم راضی نبودم تیم ملی ببازه، یعنی این رو صادقانه بگم راضی نبودم ببازه، اما وقتی رصد می‌کردیم شبکه‌های اجتماعی رو می‌دیدیم قاطبه مردم ایران از اینکه تیم ملی صعود نکرد خوشحال بودن. اما دلایل این قهر چیه؟ چرا مردم ایران خوشحالن از اینکه تیم ملی صعود نکرد به مرحله بعدی؟ چون این تیم ملی خودش رو از مردم جدا کرده. علی‌رغم اینکه حالا بازیکنان خوبی هستن یا بدی هستن، از لحاظ فنی خوبن، از لحاظ سنی در سنی هستن که بالاست پایینه، کاری به این موضوعات ندارم، اما این تیم ملی خودش رو از مردم جدا کرده و دائما دیدیم در هر جایی که مردم نیاز به یک صدایی داشتن، مردم نیاز به یک حمایتی داشتن و اینهایی که میتونستن از مردم حمایت بکنن در سر بزنگ‌های مختلف، اینها نتونستن و نخواستن بیان از مردم حمایت بکنن. دائما صحبت از مردم میکنن که ما به خاطر مردم میاییم به هر حال توپ میزنیم، اما اون چیزی که مردم بهش نیاز دارن، اون به هر حال موقعیت هایی که مردم نیاز به حمایت دارن، اینها هرگز نیومدن و همیشه جانب حاکمیت رو گرفتن و از حاکمیت هر آن چی که از اینها خواستن تعریف و تمجید کردند و به سمت حاکمیت رفتن. من این رو عرض کردم. به هر حال این برنامه همونطور که میدونید با دوست عزیزمون جناب آقای محمود ابراهیم زاده مشترک اجرا میشه. شما بینندگان عزیزم میتونید از طریق واتساپ پیام‌های نوشتاری خودتون رو برای ما ارسال بکنید. ما پیام‌های شما رو قاعدتاً اینجا خواهیم خوند. هر نوع پیامی باشه در چارچوب موضوع برنامه باشه خیلی زیباتر و قشنگتر هست و ما میتونیم اینجا در رابطه با اون به حساب پیام شما بحث بکنیم، بخصوص این که آیا تیم ملی شایسته بود به مرحله بعد صعود بکنه؟ شما راضی بودید؟ آیا خوشحال شدید از اینکه تیم ملی حذف شد یا اینکه نه ناراحت شدید و دلتون میخواست تیم ملی به مراحل بالاتری بره؟ و دلایلش هم اگر ذکر بکنید ممنون میشم، خوشحال میشم پیام‌های شما رو اینجا ببینیم. خب در خدمت محمود عزیز هستیم. محمود جان، محمود ابراهیم زاده عزیز، پیشکسوت و بازیکن اسبق تیم ملی فوتبال. خب جام جهانی امروز با بازی غنا و نروژ تا این لحظه یه پدیده هایی رو هم داشت، یک شگفتی هایی رو هم داشت. ساحل حاج یه شگفتی هایی رو هم داشت و به هر حال منم به صورت زنده این بازی رو نگاه می‌کردم و سر تا پا طرفدار این تیم‌های کم نام و نشان هستم. از 10 تا تیم آفریقایی 9 تاش اومد صعود کرد و این جای بسی خوشحالی است که واقعا آفریقایی‌ها خوب ظاهر شدن در این دوره از رقابت‌ها و امیدوارم همینطور. یعنی الان به من بگید کدوم تیم بره فینال، دلم میخواد مراکش بره فینال. یعنی اگر همچین اتفاقی بیفته خیلی خیلی اتفاق خجسته و قشنگی میتونه باشه. حالا من اصل مجموع محمود جان، یک به قول معروف اون چه که تا الان در جام جهانی گذشته
بعد میپردازیم به بازی های ایران و بعد اون حواشی دیگری که قاعدتاً در ادامه برنامه بهش خواهیم رسید. روند کلی جام جهانی تا این لحظه، از هفته‌ای که ما با هم صحبت کردیم تا این لحظه، از دیدگاه شما چگونه بود؟ آقای سوری، من نمیدونم این تلفن‌های من چجوریه. در هر صورت صداتون دارم. حالا صدای منو دارید؟ اوکی. درود به شما بله. جناب سوری و به بینندگان برنامه شبکه کلمه. این جام جهانی خیلی سریع بخوام بگم در یک جمع‌بندی کوتاه میتونم بگم این جام جهانی تا الان کیفیت خاص خود جام جهانی که باید داشته باشه و اهداف جام جهانی تا به حال نداشته و میتونم دلیلش رو چی میبینید محمود جان؟ خب دخالت بیشتر سیاسی شدن این جام توسط میزبانان و توسط خود فیفا و یه مقدارم مشکلات داوری که دارن. این جام جهانی کلا شرایط اون جام جهانی قبل‌تری ها نداشته. البته خب 48 تیمی شدن چقدر اثر گذاشته محمود جان؟ 48 تیمی شدن چقدر اثر گذاشته؟ خب راهیابی تیم‌های ضعیف‌تر خیلی راحت شده به این جام جهانی و کیفیت کار میاره پایین. حالا هرچند که فقط در راند اول این 48 تا تیم خیلی پایین بود، ولی خب شما نگاه کنید وقتی یک مثلا الان 8 تا تیم، نمیدونم 8 تا و نصفی، حالا ما میگیم 9 تا تیم از آسیا میاد، یکیش هم نمیتونه توی این از راند اول بره راند دوم، خب این کیفیت کار میاره پایین. شما ببینید همین آسیا رو که ما مدعیش هستیم، ما میگیم ژاپن و کره و ایران و امثال هم که میگیم، یا عربستان که میلیاردها دلار داره پول خرج بازیکن‌های خارجی و لیگش میکنه توی اونجا، قطر، اینا همه اینا وقتی نگاه میکنیم میبینیم تا این فوتبالی که در آسیاس و توسط کشورهای عربی داره اونجا انجام میشه، این فوتبال نیست. این بازی فقط این با پول بازی میکنن، نه فقط مسئله فوتبالیه و فوتبالشون هیچ وقت هم پیشرفت نمیکنه. خب خیلی پرطمطراق و سر و صدا و طبل و دهلش خیلی بالاست صداش، ولی کیفیتش ما دیدیم که اصلا ابدا در جام جهانی در حد جام جهانی واقعی نبودن و نیستن. ایران و خود ما که همه مدعی هستیم، بله منم مثلا دلم میخواست که اگر تیمی از ایران روزی در جام جهانی بازی بکنه، یه تیم خیلی خوب باشه که بتونه آبرو حیثیت فرهنگی فوتبال و فرهنگی مردم ما رو بیاد به جام جهانی نشون بده. چون اینجا ما بارها تو خود برنامه شما گفتیم که این بهترین جاست، این شوکیس تبادل فرهنگی، تقابل فرهنگ فوتبال است که بتونیم اونجا خودمون رو به نمایش بذاریم. ولی متاسفانه تیم فوتبال ما گریبانگیر مسائلی هست که نه من نه شما و نه خیلی از مردم و طرفدار فوتبال ایران قبول ندارن و هیچ مشروعیتی پیش مردم ندارن و متاسفانه کارشون هم فوق العاده ضعیف بود. از کار مربی، از اصلا مربی که این تیم داشت یا مربیان تیم در حد تیم ملی نیستن. یعنی واژه ملی که میگم، حالا نه این تیم ملی، و حتی این تیم ملی در حد جام جهانی نیست که بخواد بیاد مثلا ما بهش افتخار کنیم. فقط صرفاً به دلیلی که یه نماینده ایران هستن، از فدراسیون ایران میان اونجا بازی میکنن یا از فوتبال ایران میان اونجا چیز میکنن، اسم ایران و مردم ایران رو یدک میکشن، وگرنه هیچ کیفیت فوتبالی در حد بین المللی نه نشون دادن و نه داشتن. و این که مثلا حالا حاشیه های داوری و امثال هم که چیز میکنن، نه همچی هم نبوده که مثلا بگیم که حق کشی شده. نه، حالا طبق قوانین خود فیفا گلی که به مصر زدن، دیگه اون بازیکن آخر اگر بازیکنی پشت سر دروازه‌بان و دروازه‌بان جلوتر از خط آفساید باشه، این خود به خود اون بازیکن حکم دروازه‌بان به خودش میگیره و این بازیکن ایران هافساید محسوب میشه. یا مثلا گل بلژیک مثل خیلی دیگه، یا گل بلژیک هم مثل خیلی داوری‌های دیگه که من و شما دیدیم، حتی اگر 4 انگشت یا دو وجب که هیچی، 2 سانتی متر 5 سانتی متر از پا یا دست یا بخشی از بدن فوروارد جلوتر از بدن اون مدافعین قرار بگیره، آفساید محسوب میشه. حالا زاویه‌ای که تیم وی ای آر یا وار در تلویزیون نشون دادن که این آفساید بوده، ولی حالا نبودنش من و شمایی که در یا مردم دنیا که در
فقط تلویزیون نشستیم داریم نگاه میکنیم، ما نمیتونیم اونو 100% تشخیص بدیم یا بگیم اشتباه درست بوده. ما فقط در حد همون ویدیوی وار میتونیم نگاه بکنیم. یا مردم که تو استادیوم هستن داور نیستن، خودشون رو اون خط نیستن که مطمئن باشن، همه دیگه بالاخره حرف میزنه. پس ببینید این مسئله داور ما رو بیرون کرد یا نمیدونم چیز کرد، اینا فقط یک بهانه و یک توجیه کاره، هرچند که داوری در سطح کل فیفا به مناسب پایینتر از سطح داوری که در لیگ انگلیس برگزار میشه یا در لیگ اسپانیا یا در لیگ آلمان یا در لیگ ایتالیا برگزار میشه. یعنی کیفیت داوری فوق العاده پایینتر از نام فوتبال جام جهانی است. محمود جان، حالا به هر حال به عنوان یک فردی که آشناست به اصول فوتبال و کاملا همین الان هم در همین مسئله داره فعالیت میکنه، واقعا صادقانه یعنی خودتون بیاید بازی های ایران رو مرور بکنید، بعد اون چه که الان دارن تبلیغ میکنن این که از اینا یک استقبال بسیار قهرمانانه صورت بگیره، آیا واقعا به نظر شما اینها اینگونه بازی کردن که استقبال قهرمانانه ازشون بشه و چرا چنین رفتاری میشه؟ آیا به دلیل این که اینها به هر حال با مردم نیستن و مردم رو بیشتر میخوان بچزونن؟ کیفیت کارشون که به مراتب پایینتر بود، حتی در سطح نیوزلند هم نبود که آخرین تیم بود، یا در حد مثلا الان شما آقای سوری و بقیه بینندگان همه این فوتبال دارن نگاه میکنن. شما دو تا تیم که 99% از مردم ایران یا مردم امریکا و مردم خود کشورهای اروپا اسم این کشورها رو نشنیده بودن، همون کیپ ورده یا اینکه اون تیم کوروسائو. شما ببین اونا بهتر از تیم‌های آسیایی کار کردن. یعنی کیفیت تیم‌های کشورهای خلیج فارس و ایران، در واقع میتونم بگم خاورمیانه، چون بالاخره کره یه حرکتی از خودش نشون داد، فعالیت کرد، سعی کرد، یا ژاپن دیدیم که در دور دوم چجوری مثلا با برزیل بازنده بازی شد، بالاخره کیفیتی نشون داد. ولی تیم‌های دیگه اصلا هیچ، بدترین کیفیت فوتبال رو نشون داده. همون پولدارها، قطر، عربستان، ایران، دیگه همینایی که اونجا بودن دیگه همه هر کی شرکت کردن، هیچ کدومشون نتیجه نگرفتن. و این دلیل میشه، این دلیلیه که اینا کیفیت فوتبالی ندارن، ضمن این که فرهنگ فوتبالشون خیلی ضعیف و اصلا بدون ریشه است، بی ریشه است. اینی که حالا ما مثلا 50 سال فوتبال داشتیم تو خاورمیانه، فایدهش چیه این 50 سال فوتبال؟ شما آفریقا رو ببینید، 2 هفته گذشته من و شما تو همین تلویزیون تاثیر فوتبال آفریقا یا چهره‌های ورزشی فوتبال آفریقا در کل اروپا رو اینجا صحبت کردیم. اکثریت کشورهای آفریقایی بازیکن دارن در تیم‌های لیگ انگلیس پر شده، لیگ آلمان پر شده، لیگ اسپانیا همینجور، ایتالیا همینجور. یعنی بهترین لیگ‌های دنیا پر از آفریقایی‌ها هستن. به همین دلیل می‌بینیم که استعداد هست، پرورش داده شده، اومدن اونجا شرکت کردن، مهاجر یا هر چی اسمش بذاری، خوب کار کردن، یاد گرفتن و امروز دارن تیم ملیشون رو توی جام جهانی نشون میدن. از 10 تا تیمی که از افریقا اومده توی جام جهانی، 9 تاش تا امروز توی دوره دوم بازی کردن که حالا این امروز این ساحل عاج یکیش بود که با یه چیز بازی کرد. آره ساحل عاج با نروژ بازی کرد. و ما دیدیم هرچند که بر علیه همین کشورهای آفریقایی داوری کاملا این سوت داورها به ضرر اونا اکثر اوقات زده میشه، به صدا در میاد و بیشتر حواسشون به امنیت و محافظت از بازیکنان اروپایی و بعضن آرژانتینی و امثال هم هست که اونا در خطر نباشن و اکثریت به ضرر باشگاه تیم‌های آفریقایی داره سود زده میشه. ولی با این حال آفریقایی‌ها دارن خودشون خود نشون دادن که این قاره سیاه یک دست بزرگی در فوتبال داره، یک نمایشی از یک فوتبال قدرتی و حتی فوتبال چیز شده، متمدن شده و
متحول شده از آفریقا دارن توی جهان نشون میدن و این الان همین جام جهانی همین شوکیسه که باشگاه‌های دنیا میان بازیکن‌های آفریقایی رو میگیرن. یک مطیع هستن، دو با دیسیپلین کار میکنن، سه تمام قدرتشون میذارن کار میکنن، ادعا هم ندارن مثل فوتبال ایران. اصلا من نمیدونم با توجه به حالا بذار اینو من راجع به فدراسیون فوتبال توی سوال بعدیتون من صحبت کنم. این تا اینجا باشه. بله. عرضم به خدمت شما در رابطه با فدراسیون فوتبال خیلی حرف و حدیث زیاده. من اینکه 15,000 بلیت گویا اینها حیف و میل کردن، پولهایی که گرفتن غیر شفاف است و همین درآمدی که از جام جهانی به دست اومده از پخش زنده هایی که اینها به نوعی حتی اون پول پخش زنده رو نمیدن، اینا میرن از تلویزیون های کانال های عربی میان کپی میکنن و خودشون تحت عنوان اون آرم شبکه مثلا کشور عربی رو حذفش میکنن و به نوعی این رو به خورد مردم میدن. اونجا هم کلی هم خدا تومن برای هر تبلیغاتی هم که توی ایران هست عاید صدا و سیما میشه و به هر حال یک مکانی شده برای پولشویی و پول به دست آوردن و این جور مسائلی که قاعدتاً تحت عنوان فساد ازش نام میبریم. شما اگه در این رابطه هم صحبت بکنید ممنون میشم و بعد بریم سر وقت موضوعات دیگه‌ای که بخصوص در رابطه با صحبتایی که کارلوس کیروش انجام داد در اون رابطه هم صحبت خواهیم کرد. ببین آی سوری، همه میدونیم، ما خبر داریم و بارها شواهدش در تلویزیون‌های ایران، در روزنامه‌ها، در همه جا دیده شده که فدراسیون فوتبال و کلاً فوتبال ایران ید طولایی در اختلاس، در پولشویی و امثال این کارها داره، دلالی، همه این کارهای مافیایی داشته و داره و من فکر میکنم در این شرایط جنگی که اینا بلند شدن با اون همه مشکلات، یعنی هر چیزی که آمریکا به سر اینا آورد، آقا نمیدونم ویزا نداد یا جای دیگه قرارشون داد، توی گریپاژ گذاشتشون که یه روز بیان یه روز برن، یعنی با بدترین وضع موجود اینا در واقع فوتبال ایران رو به حقارت کشید. این فدراسیون حاضر شد بیاد با تمام اینا بیاد وایسه توی مکزیک و بیاد بازی بکنه. فکر نکنین به خاطر منافع فوتبال یا به خاطر اسم ایران یا به خاطر اسم فوتبال اومده بودن، اصلا ابدا. من اعتقاد دارم که فدراسیون فوتبال و دستاندرکارانش به خاطر پول اومده بودن، به خاطر پولی که چندین میلیون دلار از فیفا میگیرن. در الان هم حدودا حداقل ما دیدیم که در 20 میلیون نمیدونم، ولی حداقل در 15 میلیون دلار پول دستشون اومد از همین سفر فیفا. خب اینا دنبال اون پوله بودن، ضمن اینکه این تیمشون اومده بود با اون شرایط سخت اومده بود که بتونن یه دستاویزی داشته باشن که امریکا این کار کرده، یعنی صورت زشت امریکا رو یا چهره کثیف یا زشت امریکا رو بیان به نمایش بگیرن، یک بار دیگه در جام جهانی به نمایش بذارن. خب بله، در اون جریان موفق بودن، ولی و در مسئله اولشون که پولشویی هم بود اونم موفق شدن. چرا؟ چون اون در 12 میلیونی هم که دادن براشون بردن. که ما اینکه از قبل من شنیدم که آقای قلعه‌نویی که اصلا من نمیدونم این بیشتر از همه یعنی کمتر از همه به عنوان یک مربی تاثیر داشت در تیمش. نشسته بود روی یک صندلی که بگه من مربی هستم، نه کلامی، نه حرفی، نه هیچ اشاره، هیچ نداشت بگه. یعنی اصلا یه ساعت خوب داشت، یه ساعتی داشت، دیدی دیگه ساعت شما من دیگه اینو نگید، ساعتش 10 میلیارد تومان قیمتش بود. خب اون از محبت در واقع میتونم بگم کارمزد همون وابستگیشه دیگه، این پولا رو گیر آورده. در هر صورت یک میلیون دلار گرفته. خب چی میخواد دیگه؟ ببین فوتبال ایران نه نمایندگی از فرهنگ فوتبال ایران داشت. البته این فوتبالی که امروز در ایران هست، شاید هم من اشتباه بکنم، شاید همین فرهنگش بیشتر نباشه، ولی از
یک فرهنگ واقعی و به حق فوتبال کشور ما، اینا همچین سفیری نبودن برای تو این جام جهانی. بله. از اینکه نتونستن بیان بالا در ساده ترین گروه جام جهانی، اینا نتونستن بیان بالا. واقعیتیه، حقیقت. چرا آدم بخواد دروغ بگه یا بخواد تملق یا بخواد الکی؟ واقعا همینطور نبودن، نداشتن، رفتنم خونه. واقعا جز ساده ترین گروه بود و یعنی اصلا اگر خودشونم می اومدن میچیدن مورا رو که با کی بیفتن، یعنی فکر نکنم از این بهتر میتونستن بچینن. آقای سوری، تو تیم ایران میانگین سنی ما هفته قبل تو همین برنامه شما گفتیم 29 سال، 27 سال، این میانگین سنیه. یعنی جایی برای یک بازیکن 18 19 سالی نیست. شما الان تو تیم هر چندین تیم افریقایی حالا جان میدونید که یکی دو تا بازیکن زیر 20 سال رو قلعه نویی همینطوری آورده اونجا که میانگین سنی رو تازه بیاره پایین، که هرگز اونها حتی برای گرم کردن دور زمین هم یعنی استفاده نشدن. آره دیگه، اونا هم همون سفارشی هایی که باید بیان که فقط بگن که ما تیممون به قول شما برای میانگین سنی رو آورده باشن پایین آورده بودن، وگرنه اصلا تاکتیکی، نمیدونم یک برنامه‌ای، پلن، هیچی نداشتن اینا. حالا اون گلی هم که زدن مساوی شد، اونم دیگه بر حسب اتفاق، مثل هزاران اتفاقاتی که تو فوتبال میفته اونم افتاد. بله درسته. حالا محمود جان اگه موافقید، ما یک دوستی برای ما پیامی فرستاده بود، گفت آقا این رو تو خدا حتما تو برنامه‌تون بخونید. من این رو اینجا میخونم براتون و در رابطه با همین موضوعاتیه که ما داریم در موردش بحث میکنیم. نوشتن برای استقبال حماسی و قدردانی از کاروان تیم ملی کلیپ هم ساخته شده. کره جنوبی جمهوری چک رو برد و به رغم برتری آماری برابر مکزیک و آفریقای جنوبی با بدشانسی شکست خورد. سرمربی این تیم هم بلافاصله پس از تورنمنت عذرخواهی کرد و استعفا داد. اما صدها نفر در فرودگاه سئول جمع شدند و علیه کاروان این تیم شعار دادند. ژاپن از آن گروه سخت کنار هلند و سوئد و تونس به مرحله بعد صعود کرد و بلافاصله به برزیل خورد. در همین بازی هم سامورایی‌ها تا دقیقه 95 پر افتخارترین تیم تاریخ جام جهانی رو جام به لب کردند، اما در نهایت به هر حال مورو یاسو بابت ناکامی از مردم عذرخواهی کرد، یعنی سرمربیشون، و مقابل آنها تعظیم کرد. در عربستان هم هنوز سوت پایان بازی آخر به صدا در نیامده. یاسر المسهل به قول رئیس فدراسیون فوتبال این کشور که در فیفا هم کرسی داشت، ضمن انتشار یک نامه بلند بالای پر از شرمساری از سمتش استعفا داد. در ایران اما چه خبر؟ هیچ. 50 تا توییت تبریک و تشکر منتشر شده و مهدی تاج هم میگوید سرفرازیم که به هیچ کس نباختیم. سوال اینجاست اگر چه اتفاقی در آمریکا رخ میداد، ستاد استقبال از ملی پوشان شکل نمیگرفت و هر کدام 20 میلیارد تومان پاداش نمیدادن، اصلا اگر چه اتفاقی در این دنیا رخ بدهد، مهدی تاج به این نتیجه میرسد که از کار کنار برود و بقیه عمرش را در امارات لوکسش استراحت کند. این از نتایج تیم ملی که در جام جهانی 48 تیمی هم از صعود عاجز است. از وضعیت بازی‌های تدارکاتی که از مصاف با اسپانیا، پرتغال و حتی لهستان رسیدیم به بازی زیر 21 سال، حالا یکی از کشورها رو برده، از شرایط کمپ و ویزا که تیم ملی آواره و سرگردان شد و اون اعتباری که اینها برای تیم ملی کسب کردن، و در تایید صحبت‌های شما که صرفاً برای پول و اون
پاداشی بود که اینها میخواستن در این رابطه به دست بیارن. محمود جان، اگر موافق باشید صحبت‌های کارلوس کیروش رو در رابطه با جام جهانی میشنویم. صحبت‌های قشنگی کردن، زیرنویس هم شده. اگر دوستان این ویدیو آماده است، ویدیو رو پخش کنیم، بعد توضیحات شما رو میشنویم و به هر حال بیشتر با هم دیگه بحث خواهیم کرد. But Moneyball, with so many teams qualifying for the World Cup, I think the value of the competition in terms of being rare to be in the World Cup is, in my opinion, still debatable. I need to see. It's one opinion that is based on my personal feeling. You see, in Europe, who is out of Europe in the qualification? So even the qualification matches in Europe and Africa, they start to lose significance and meaning because everybody is qualified. In South America, most of the European teams today, money talks. In the game, money talks. This is called not football, but moneyball. So when money start to talk, the decisions inside the pitch start to change. خب اصطلاح جالبی به کار برد، فوتبال نه پولبال. من اونجا توضیحات شما رو میشنویم. چگونه شد این صحبت ها و اینها از کجا نشأت میگیره؟ من فکر میکنم حرفای آقای کیروش دقیقاً تاییدی بود بر حرفای برنامه شما، در واقع من و شما که صحبتش چندین بار کرده بودیم که صحبت‌های خود شما دقیقاً. حالا در هر صورت برنامه شما بودید، تو همین برنامه بودیم دیگه، و هم بودیم و صحبت کردیم که اینا دارن پولشویی میکنن، نمیدونم از همه چیز. شما هر چیزی بگی در این ورلد کاپ و تو این جام جهانی به توسط فیفا و مملکتی که میزبانی کرد که همون آقای ترامپ و اینفانتینو باشه، هر کاری که شما بگی اینا با این فوتبال اینجا انجام دادن، از پولشویی تا نمیدونم سفیدشویی، خونشویی، همه این کارا رو با این فوتبال انجام دادن. یعنی به بدترین نوع ممکنه از فوتبال سوء استفاده شد و یکی از کارهایی که باید انجام بشه، من مطمئنم که به محض که فوتبال جام جهانی تمام بشه یا خود اینفانتینو مجبور استیفا بده یا استیضاح میشه، چون به اندازه کافی ضربه و ضرر زده به حیثیت بین المللی جام جهانی. الان دیگه هیچ اعتبار نداره. یعنی الان اگر یک جام جهانی کوچک در یکی از کشورها، مثلا فرض کن روسیه بیاد یا شوروی بیاد یه جام جهانی بذاره به نام جام جهانی کوچک، اون رو شرکت بدن، خیلی از تیم‌ها حاضرن برن اونجا بال، یا پلاتینی بیاد یک مجموعه رو درست بکنن با هویت جام جهانی به غیر از نمیدونم سیاست یا به غیر از پول و مول و امثال هم، بیان یه برنامه بذارن، مطمئن باش دیگه تیما این فیفا و این مدیریت رو تحویل نمیگیرن. حالا مسئله آقای کیروش، خب حرفش درسته، دقیقاً اونم همین حرفو زده، گفت اینا همش پولشویی دارن میکنن. حتی از اون چند دقیقه‌ای که وسط بازی مثلا یک آف تایم 45 دقیقه رو اومدن دو قسمت کردن، سر 22 دقیقه میگن آقا 3 دقیقه 4 دقیقه برو بشین آب بخور. اصلا دروغه، اینا به خاطر آبخوری یا ریکاوری نبوده، اینا فقط به خاطر تبلیغات تلویزیون فاکس و تبلیغات پولی که از این تبلیغات نایکی و آدیداس و امثال هم تو کشور اروپا، مکدونالد و والمارت و اینا در میاره بوده. اصلا مسئلهشون، هدفشون این ریکاوری بازیکنان نبوده. راست گفته، دقیقاً درست هم گفته. این فقط امروز فیفا یک منبع بزرگ پولشویی شده و مطمئن باش محاکمه خواهند شد.
حالا خود آقای کیروش، ببین خود آقای کیروش، حالا فرض کن تو ایران که بود، خب ما اعتقاد داشتیم که کیروش در ایران ایرانیزه شده، به طوری که می اومد تغییر به لحاظ فوتبالی، به لحاظ تکنیک و تاکتیکی کیروش خب خیلی بالاتر از فوتبال ایران بود. بله ما اینو خبر داریم، یا الانش هم هست، بیشتر از همه، بهتر از همه مربیان ایرانی هست. و تنها مربی هم باشه که تا به حال در 4 تا جام جهانی مربیگری کرده. الان هم تیم غنا مربیگری میکرد. دیدیم که تیم غنا یا فوتبال غنا امروز به مراتب بهتر از فوتبال ایرانه. ولی خب مسئله مافیایی فیفا و کراپشن فیفا و این پولشویی چیزی دیگه نیست که شفاف نباشه، مردم نبینن، مردم ندونن. بله، بسیار بسیار عالی. مهم جان موافق باشی باز یکی دو تا پیام بینندگان عزیز رو اینجا بخونیم. دوستی پیام داده: با سلام خدمت آقای سوری و آقای ابراهیم زاده با غیرت، امیدوارم حالتون خوب باشه. امیدوارم شما دو استاد رو در ایران ببینیم. فقط خواستم عرض ادب بکنم. ممنون از شما و ما هم ارادت داریم به شما بزرگوار. دوست دیگری پیام داده: سلام به شما و مهمان گرامی. این تیم ملی ملت ایران نیست. اگر این بازیکنان غیرت و شرف داشتن یک استوری برای کشتار دی و گرانی های کمرشکن میذاشتن. فوتبال ورزش اجتماعی است. وقتی یک اجتماع از وضعیت بحرانی ناراحت و رنجیده هستن، مردم با چه انگیزه ای از اینها حمایت کنن؟ واقعا حرف حساب و منطقی. مردم زیر بار گرانی کمر خم کردن، بعد قلعه نویی با اون شکمش میاد ساعت 10-20 میلیارد تومانی خودش رو به رخ میکشه و 1 میلیون دلار بهش پول میدن، پاداش میدن بابت کار نکرده‌ای که انجام داده و مثل بت نشسته اونجا توی عرضم به خدمتشون نیمکت و با دستش مثل این کورها اشاره میکنه به این و چپ و راستش. واقعا به هر حال اینها درده که مردم وقتی این صحنه‌ها رو میبینن و وقتی این بازیکنان میان پاداش‌های آنچنانی رو میگیرن و امتیازات و رانت‌های آنچنانی در اختیارشون قرار داده میشه، خب قاعدتاً باید همین حرفا رو بزنن که این بازیکنان از ما نیستن و به نوعی تیم ملی یه جوری مال ما نیست و این تیم ملت ایران نمیتونه باشه. عرضم به خدمت شما باز پیام‌های دیگری هم هست، دارم می نویسن. این پیامتون رو حذف کردید، میخواستم بخونم دیگه، به هر حال شما خودتون حذفش کردید. ممنون. در رابطه با جان بفرمایید. در رابطه با همین دوست عزیزی که نوشته بود که اینا پول میگیرن و اینقدر فلان میکنن، ولی من یه سوالی داشتم، میگفتم خب واقعا ما اگر ما اینقدر ما آدم خوب و مهربون و نمیدونم هر چی اسمش بذاری باشیم، بگیم خب حالا اینا به لحاظ سیاسی سواد آگاهی سیاسی ندارن، نمیتونن، فرض کن من اصلا مخالف این حرف خودم هستم، ولی چون اعتقاد ندارم اینا اونقدر شعور دارن که بتونن حرف بزنن، ولی میگیم فرضاً اینا ندارن همچی چیزی، ولی واژه خیرخواهی و نیکوکاری در مدرسه، در خونه، در زندگی، در شهر، در دهات، هر جا که زندگی میکنن که اینو دیدن و دارن، که این تجربه رو دارن، که خب همشون هم به نوعی از همین پول فوتبالی که در ایران هست میلیاردر شدن بدون استثنا. هر کدومش بگه نه دروغه. خب اینایی که الان به اسم دارن اسم و واژه ملی و مردمی رو با خودشون یدک میکشن، برای 3 تا بازی که اومدن اینجا گردش کردن، 3 تا بازی هم انجام دادن، بازیاشون هم هیچ نتیجه نگرفتن، $1 میلیون هم پول گرفتن، آیا اینا حاضرن هر کدومش با این پول میتونه 5 تا 6 تا مدرسه بسازه در دهات ایران، جایی که مردم مدرسه ندارن، بچه‌های کودکان؟ اینا میتونن تو دهات ایران هر جا برن 4 تا نمیدونم 4 تا خونه درست کنن برای این بیچاره‌های مردم اونجا، کمک کنن به اون بی سرپرستا. اینا رو که میتونن به 4 تا اورفنج، به 4 تا جایی که
کودکان بی سرپرست دارن نگهداری میکنن یا کودکان فلج و امثال هم که هیچ دوا و دکتر ندارن کمک کنن. اینو که دیگه میتونن بکنن. اگر راست میگن حداقل برن این کارو کنن تا مردم بگن بله ما اشتباه میکردیم، شما مردمی هستید. این که دیگه کار سختی نیست. یه پول بادآورده هم بوده که نه از جیبتونه نه از صندوق پسندازتون بوده، اومدین 4 تا توپ الکی زدین زیرش بدون تکنیک و بدون تاکتیک، زدین تو هوا توپا رو، حالا برگشتین پولی هم گرفتین. این پولا رو حداقل برین خرج اون 4 تا آدم بگیرن. مثلا بشین رسول خادم، نمیخواد اندازه اون توان ندارید برید کمک کنید بدین آقای خادم یا خودتون بلنشین برین 4 تا از اون کارا بکنن تا مردم خوشحال بشن بگن باریکلا دمتون گرم اومدین اون پول گرفتین، حالا اومدین خرج مردمتون کردین. حداقل این کارو بکنن. این که دیگه توانایی داره که این که دیگه میتونن که. دقیقاً بسیار عالی. دوستی هم پیام داده لطفاً هرگز و هرگز تیم ملی فوتبال نگویید، بلکه بگویید تیم سرسپرده این ملایان خبیث. و به هر حال باز دوست دیگه این خبیثان و جنایتکاران، چپاولگران بغی و بیشرم و اشغالگر در حالی که ملت ایران در زیر این مشکلات هولناک له گردیدن، آنگاه این جنایتکاران از عمق استراتژیکی و حزب الشیطان لبنان و هشت شعبی و حوثی میگویند و حمایت میکنند و میخواهند برای رهبر متلاشی شده رهبرشان مراسم بگیرند و هزاران هزار میلیارد دیگر به ملت ایران ضرر بزنند. عرضم به خدمت شما باز دوست دیگری پیام داده: درود بر ملت شریف و شجاع ایران. درود بر آقای عبدالقادر، من فکر میکنم پیامش این زیره. بله، درود بر ملت شریف و شجاع ایران. البته مرحله نهایی که 48 تیم حضور داشته باشند و چند تیم از آسیا در این 48 تیم شانس حضور دارند، تیم ملی آخوندا که کار چندان مهمی هم انجام نداده است، اینان اگر خیلی کارشون درست بود، زمانی که 24 تیم یا 32 تیم به مرحله آخر صعود می‌کردن، نه اینکه همیشه حذف می‌شدن. پاینده ایران سرفراز ملت شریف ایران، ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم تا ابد و یک روز جاوید شاه. اینم پیام شما دوست عزیز. دوست دیگری هم پیام داده: مبارزه با رژیم سفاک آخوندی مثل مسابقه 2 ماراتون است و مداومت و خسته نشدن حرف اول و آخر رو میزند. مبارزه ما با رژیم سفاک آخوندی مثل گل ثانیه آخر اتریش به الجزایر خواهد بود که تیم آخوندی رو به زیر کشید و ما هم چنین خواهیم کرد و سقوط این حکومت به دست مردم در ثانیه آخر رقم خواهد خورد. ما مثل شیعه نیستیم که خون رهبرش رو با یونجه معامله بکنه و از خون ملا، نمیدونم دیگه شما چیز نوشتید، و از خون حالا نیکا شاکرمی سر هم نوشتید و نوید افکاری ها و شهدای دیما نخواهیم گذشت. اینم باز پیام دیگری. دوست دیگری پیام داده: این تیم ملی ایران نیست، تیم ملی جمهوری غیر اسلامی است که نامردها پشت مردم رو خالی کردن و پشت حکومت در اومدن. اینها اصلا فوتبالیست نیستن، اهل پول گرفتنن. باز پیام های دیگری هم داریم. هم جان اگر موافق باشی باز بخونیم پیام ها رو که میترسم پیام ها بمونه. دوستی پیام داده: تا این آخونده ها هستن نه فوتبال ایران درست میشه نه وضعیت معیشت مردم. شرایط صعود در این جام جهانی خیلی راحت بود ولی این تیم آخونده ها نتونست. عرضم به خدمت شما دوستان، میگن 8 دقیقه وقت داریم. باز دوست دیگری پیام داده: با سلام خدمت اساتید گرامی، به نظر شما آیا کشورهای دیگری مردمی هستن که با باخت تیم ملیشون مردم خوشحال بشن و از برد اون تیم هرس بخورن؟ چرا ما به اینجا رسیدیم؟ محمود جان اگر توضیح دارید بفرمایید، پیام ها زیاده. آقای سوری، این جریان این سال آخری که ایشون کرد که آیا کشوری دیگه هست که خوشحال بشه از باخت تیمشون؟ نه، من کمتر دیدم کشورهایی که
مثلا شرایط کشور ما رو داشته باشن که مردمی از بخشی از مردم در ضدیت با تیم ملی. حالا پرسیدن چرا به اینجا رسیدیم؟ خب دیگه عملکردهایی که تو این چندین ساله از طرف تیم ملی و تیم حالا منتخب ملی یا هر چی اسمش بذاریم یا فوتبال ایران دیدن، عملکردهاشون باعث شده که اینا مردم مخالفشون باشن. البته الان چیز جدیدی نیست، از جام جهانی قبلی قطر که خودشون در جریانش بودیم اتفاق افتاده و این مقولا اسمشون اینجوری شده. ولی خب مسئله مردم یا این تیم یا 48 تا تیم اونا دیگه یه چیز دیگه جدا از مسئله خود فوتبال ایرانه. ما نمیتونیم اونا رو هم بیاریم بدازیم گردن ایران. نه، ایران شانس آورد جز 8 تا تیم اومد بالا، مثل بقیه، مثل اون تیم‌های عربی دیگه کارشون هم همینی بود که بود، چیزی بیشتر. نه قطر بهتر از اینا، نه اینا بهتر از کویت، نمیدونم عربستان، نه عربستان. دیدیم دیگه، خودتون دیدین دیگه، لازم نبود من بگم. بله. و در واقع میشه گفت این تیم ها لیاقت یک بازی بزرگ بین المللی در این حد ندارن. بله. عرضم به خدمت شما همجا پیام داره زیاد میاد، اگر اجازه میدید ما بیشتر پیام ها رو بخونیم، جالبه ها. یعنی اگر پیام ها رو بخونیم و بعد توضیحات شما رو بشنویم خیلی بهتره. دوستی پیام داده وار، همون وی آر، تانک یو وی آر، و این رو تشکر کرده که نتایج رو به نوعی برای ایران برعکس کرد. دوستی هم پیام داده آقای ابراهیم زاده عزیز، این بازیکنان که بعضیشون در تجمعات شبانه میرفتن و برای جمهوری اسلامی دم تکون میدادند و پاچه خاری میکردن، با جان پهلوان رسول خادم اینا رو مقایسه نکنید، حیفه. اینم بازی دوست دیگری، باز پیام دیگری از دوست دیگری اومده. سلام آقای سوری و استاد ابراهیم زاده، این جام جهانی فوتبال ایران وقتی بازیکنان رو میدیدیم به یاد کشتار 18 و 19 دی می افتادیم که حکومت جنایتکار این عزیزان رو از ما گرفت و این مزدورانی که خود رو فوتبالیست میدونن اقلا جرأت میکردند این حکومت فاسد رو حالا محکوم میکردن، جرأت محکوم کردن این حکومت فاسد رو نداشتن. ما انقدر از اینها دلگیر بودیم که بازی اونها که شروع میشد تلویزیون رو خاموش میکردیم، چون هر بازیکن رو یک قاتل میپنداشتیم. تشکر. لطفاً آقای ابراهیم زاده در مورد پیام من نظر بده. خب ما مثل شما دوست عزیز، ما از این جریان خوشحال نیستیم، راضی نیستیم و ما مثل شما توقع داریم، انتظار داشتیم و داریم که ما این انتظاراتی که شما و ما از تیم ملی، تیم حالا باز میگیم ملی یا هر چی، تیم ایران، فوتبالیستای ایران داشتیم، اینه که وقتی که در جامعه بین المللی یک تریبون بزرگ بین المللی در اختیارشونه، بتونن از مردم ایران، از صدای نارسای مردم ایران باشن. ما بارها گفتیم اینو و چیز جدیدی هم نیست که الان بخوایم بگیم با این جام جهانه، ولی متاسفانه اونا هیچ وقت این کارا رو انجام ندادن. ولی خب ما مثلا الان دیدیم در کشورهای آفریقایی، ما الان کنگو نمونه بارد همین عکسایی که با عکسایی که دوستان الان وقت کمه، همین عکسایی که برای در اختیار اتاق فرمان هست اینا رو پخش کنن تا محمود عزیز در رابطه با این عکس‌ها توضیح بده. دقیقا همین تیم کنگو هست که ما صحبتش ببینیم. کنگو خب در واقع کشور همین آقا، این آقا اسمش میشل کوکا ام لومومبا یا ام لومومبا ویا، این لقبشه که میگن به حساب خودش رو مثل پاتریس لومومبا در آورده اینجوری. و ببین همین کاری که الان این کرده که دست گذاشته برای خفقان اونجا و قتل مردم کنگو در شرق کنگو داره بیان میکنه. خب این یه حرکت نمادینی بود که سالهای سال این به عنوان یک تماشاچی، یک نفر، تازه فوتبالیست هم نیست، یک هوادار این کار داره میکنه و تمام دنیا این الان شده مبحث تمام دنیا، حتی تماشاچیاشون که این عکس زیریش باشه داره همین کار میکنه. فوتبالیستاشون این کارو کردن قبلا، این فقط یه نمونه کوچیکشه. خب
شما ببینید هایتی که ما تو هفته قبل هم صحبتش کردیم که پرچم مبارزینشون رو با ارتش لهستان که از طرف ناپلئون رفته بود اونجا روی پیرنشون زده بودن و که اونم باز مخالفت شد از طریق فیفا و دولت امریکا، در واقع اجازه ندادن اینا بپوشن. ببین اینا 9 تا کشور از کشورهای آفریقایی هستن که اکثریاً طرفدار این حرکت و سیستم پان آفریقا هستن که میگن ما آفریقایی‌ها باید همبستگی ایجاد کنیم، آفریقایی‌ها میخوان از دست استثمارگرا جدا بشن. همین هفته پیش 3 تا از این کشورها اومدن علنا اعلام کردن از فرانسه که ما دیگه نمیخوایم زیر سلطه شما باشه. توسط ورزشکاراشون میان صدای بین‌المللی میشن، صداشون در جوامع بین‌المللی میشن. این توقعیه که من و شما و مردم ایران از فوتبالیستای ایران داریم که میگیم نه فقط فوتبالیستا، کشتیگیر، هر کس باشه، من، شما و بقیه، اگر در جای بی‌عدالتی باشه، در جای خفقان باشه، کشتار باشه، قتل نمیدونم اینجوری باشه، معلومه که ما باید ما انسان هستیم و انسان‌ها باید کمک همدیگه کنن، مخصوصا اگر ما در جایگاهی باشیم که بتونیم صدای مردممون باشیم. این توقع دوست عزیزم، ما هم همین توقع شما رو داریم. ای کاش فوتبالیستای ما در حد این هوادار کنگو بودن. حالا دوست دیگری هم از وار به قول معروف تشکر کرده، حالا به زبون ما نمیاد، همون وار بگیم بهتره، VAR. به نظر شما این تکنولوژی چقدر تونسته تو نتایج تغییر بده؟ من فکر میکنم خب این اگر واقعا از این تکنولوژی به خوبی استفاده بشه فوق العاده خوبه، ولی دقیقاً VAR یا وار شده دقیقاً یک چیزی مثل AI، مثل این تکنیک AI که میان برنامه سوء استفاده ازش میشه، میتونن چه کارهای زشت و خوب و بد و همه با همدیگه درش انجام بدن. خب الان VAR شده، VAR میتونست محمود جان 1 دقیقه وقت داریم جنبندی شما رو هم بشنویم. محمود جان 1 دقیقه وقت داریم صحبت‌های پایانی شما رو میشنویم، ضمن اینکه دوستی هم پیام داده که مردم در این بدبختی هستن کسی به فوتبال اینا توجه نمیکنه، حداقل اینا حرف نزنن، خفه بشن و نمک رو زخم مردم نپاشن. من حرفی ندارم، البته همینجور که دوستمون گفته اینقدر الان مردم ما در عذاب و رنج و ظلمت و بدبختی و مشکلات معیشتی هستن که دیگه فوتبال هیچ جایی نداره. این جام جهانی دل هیچ کس از مردم ما رو خوش نکرد و نخواهد کرد و من امیدوارم روزی بشه که مردم آزاد باشن، مردم بتونن دستشون به دهنشون برسه، امکاناتی براشون به وجود بیاد که بتونن نه فقط از فوتبال، کلا از شرایط زندگی یا زندگی رو لذت ببرن که متاسفانه الان ما در اون شرایط نیستیم و امیدوارم روزی مردم دست به دست هم بدن و این اتحاد باعث بشه که بتونن صدای آزادی خودشون رو به ثبت برسونن. بسیار عالی، سپاسگزارم از جناب آقای محمود ابراهیم زاده عزیز، پیشکسوت و بازیکن اسبق تیم ملی فوتبال، و سپاسگزارم از شما بینندگان عزیز که پیام دادید به ما و به امید روزهای خوش، به امید روزی که همه ما برای تیم ملی های خودمون افتخار بکنیم و به هر حال براشون کف و دست بزنیم و با پیروزی هاشون احساس غرور ملی بکنیم. یا حق، خدا حافظ شما.